سلام و درود به یاران عزیزم با آرزوی توفیق و سلامتی شما یاران گرامی در کلیه مراحل زندگانی. دوستان عزیز، فنومن مرگ فقط در حد یک بحث زیست شناسانه محدود نمیشه، ابعاد دیگری هم داره که باید مورد توجه قرار بگیره. تمام تجربیاتی رو که آدم داره و ما نقل کردیم، مثل دیدن تونل، مثل دیدن نور، مثل همه اینا رو ممکنه بشه توجیه کرد در این اعتبار که اینها ترفندهای خود مغز شخصی که داره از دنیا میره. اما مشاهدات و خاطراتی که از اون فاصله‌ای که شخص مرده قلب کار نمیکنه و مغز دچار وقفه شده برای اون شخص باقی میمونه و نقلش میکنه، این یک کلمه یه سوال با خودش میاره که این کجا اینا رو ضبط کرده، اینا رو کجا ضبط کرده. مغزی که کارش تموم شده، خون بهش نرسیده، حالا اون سوبستانس ها رو ترشح کرده، این نور دیده، تمامی حرفا درست، باغ دیده، مردگان رو دیده، فرشته ها رو دیده، همه این حرفا اینا ترفندهای مغز بوده که اختراع کرده. اما این چطور اینها رو که مشاهده کرده به خاطر سپرده؟ به کدوم خاطر سپرده؟ سلولای حافظی که از کار افتاده بوده، این مرده بوده، مردنش که احراز شده، قلبش از کار افتاده بوده، خون و اکسیژن به مغزش نمیرسیده، نورون‌های مغزی دچار وقفه شده بوده. پس چطور وقتی که چشم باز کرده و به خود اومده گفته من این چیزها رو دیدم، یادمه، الان یادم میاد؟ آیا بعداً اختراع کرده یا این که یه حافظه دیگری داره؟ پس اون سوال اساسی که برای علم مطرح میشه حتی مربوط به خود مشاهدات هم نیست. اون سوال اینه که وقتی مغز از کار افتاده، در نتیجه سلولهای حافظه دچار وقفه شده، چطور شخص محتضر تونسته خاطره ای رو برای خودش حفظ کنه و بعد که به حال عادی برگرده و زنده بشه اون خاطره رو به یاد بیاره و برای دیگران بیان کنه، برای آقای ریمون مودی بیان کنه، برای پروفسور پین فان لونل بیان کنه، برای دیگران بیان کنه. به اینجا رسیدیم که فقط از همین مقوله حافظه این سوال مطرح میشه که این حافظه کجاست؟ پس دانشمند بحث مربوط به تجربه بعد از مرگ رو به این دلیل جدی گرفته و به کنکاش و تحقیق و پژوهش علمی راجع بهش پرداخته که شخص مرده یه خاطره رو برای خودش حفظ کرده که مربوط به یک تجربه بعد از مرگ بوده که حتی اگر اون تجربه رو هم اختراع می‌کرده، برای اینکه مثلا لحظه مرگش مطبوع باشه، نمیتونسته حفظش کنه تا بعدا بخواد به خاطرش بیاره، چون سلول‌های حافظه‌ش هم از کار افتاده بودن. عزیزان، این بحثی که الان من مطرح کردم خیلی مهمه. تمام این جلساتی که خدمتتون صحبت کردم، تمام این مقدماتی که چیدم بسیار ضروری بود تا به این نتیجه برسیم، به همین نتیجه کوچولو برسیم، به بحث حافظه. برای اینکه یک مثالی بزنم دوستان عزیز توجه بفرمایید. فرض بگیریم که ما یه دونه کامپیوتری داریم که این یک دونه دوربین سرشه، یه دونه میکروفون هم سرشه، مثل همه کامپیوترهای مدرن،
و این هر چیزی رو که در اطراف این کامپیوتر میگذره، دوربین این ازش فیلم برداری مداوم میکنه و تو حافظه خودش ضبط میکنه. هر صدایی که در اطرافش میگذره رو این میگیره از طریق میکروفونش و تو حافظه خودش ضبط میکنه. این کار رو دائم میکنه. حال فرض بگیریم که ما بیایم این کامپیوتر رو خاموشش بکنیم، از برق درش بیاریم، باتریش هم بیرون بیاریم. خب چه اتفاقی میفته؟ هم دوربینش دیگه کار نخواهد کرد و هم میکروفونش دیگه کار نخواهد کرد. اگه به فرض محال اینها کار بکنه، دریافت‌هاشون رو جایی نمیتونن ثبت و ضبط کنن، چون حافظه کامپیوترم از کار افتاده. چرا از کار افتاده؟ چون تمامی مجاری الکتریسیش رو قطع کردیم. بعد دوباره این کامپیوتر رو باتریاشو بذاریم سر جاش، سیم برقش هم بهش وصل کنیم و روشنش کنیم. ما این رو قطعش کردیم به طور کلی، چونان که گفتم در ساعت 4 و در ساعت 4:10 دوباره برق رو بهش وصل کردیم، باتریاش رو وصل کردیم و روشنش کردیم و به کارش انداختیم. این دوباره شروع میکنه کار کردن و هر چی در اطرافش میگذره رو ضبط میکنه. این مطابق قانونمندی داره کار میکنه. اینجوریه، قانونمندی حکم میکنه که اینجوری کار کنه. کسی که کامپیوترش رو با این شرایط خاموش میکنه و روشن میکنه، وقتی میاد اینو چک بکنه مشاهده میکنه که اصلا در کار این کامپیوتر هیچ وقفه‌ای حاصل نشده. یعنی اون 10 دقیقه‌ای هم که هیچ برق و باتری و هیچی بهش نمیرسیده و سلولای حافظه‌اش کار نمی‌کرده و دوربینش و میکروفونش هم کار نمی‌کرده، این باز داشته از خارج اطلاعات می‌گرفته و ضبط می‌کرده. شما ساعت 2 کامپیوترتون روشن کردین، 4 خاموش کردین، 4 10 دقیقه روشن کردین، ساعت 5 چک کردین. یعنی از ساعت 2 تا ساعت 5 کامپیوترتون کار میکرده و همه چیز رو ضبط میکرده به استثنای 10 دقیقه اون وسطه. یعنی از 4 تا 4:10. اما وقتی چک میکنین میبینین که این خلأ 10 دقیقه‌ای وجود نداره. از ساعت 2 تا ساعت 5 این ضبط کرده همه چیز. انگار نه انگار که این از برق بیرون کشیده شده، باتریاش بیرون اومده، به کلی خاموش شده، همه چیزش از کار افتاده. اولین سوالی که برای شما مطرح میشه اینه که این کجا ضبط کرده؟ اینو کجا ضبط کرده؟ دوربینش کار نمی‌کرده، چطوری فیلم برداری کرده و فیلم رو چجوری ضبط کرده؟ کجا ضبط کرده؟ صدا برداری نمی‌کرده، از کار افتاده بوده. چطور صداها رو دریافت کرده و ضبط کرده؟ و بعد کجا ضبط کرده؟ چون کامپیوتر کار نمی‌کرده ولی الان همه اینا روشه. پس این نتیجه رو میگیم به نظر میرسه که این کامپیوتر احتمالاً یه حافظه غیر فیزیکی هم داره که موقعی که حافظه فیزیکیش از کار میفته اون یکی حافظه فعال میشه، حافظه غیر فیزیکیش فعال میشه. و یه دوربین غیر فیزیکی هم داره، یه میکروفون غیر فیزیکی هم داره که از طریق اونها به دریافت‌های خودش از اطلاعات خارج ادامه میده و این دریافت‌ها رو، این اطلاعات دریافت شده رو روی اون حافظه غیر مادی خودش ضبط میکنه و وقتی که این کامپیوتر دوباره به کار میفته تمام این چیزهایی رو که ضبط کرده به حافظه فیزیکی کامپیوتر منتقل میکنه و سر جاش میذاره.
یعنی درست تو همون خلأ که کامپیوتر کار نمی کرده منتقل میکنه و همونجا قرارش میده. از این نقطه انفورماتیسین میاد دنبال این میگرده که این حافظه غیر مادی این کامپیوتر کجاست، اون دوربین غیر مادی این کامپیوتر کجاست، اون میکروفون غیر مادی کامپیوتر کجاست، چجوری کار میکنه، مکانیزمش چیه و نوع ارتباطش با هارد دیسک این کامپیوتر چیه، با کل سیستم این کامپیوتر چیه، دنبال این میگفته. حال این بخش سیبرنتیک آرتیفیسیل یعنی مصنوعی رو بیاریم به صورت ناتورل یعنی طبیعی. یعنی مغز ما مثل این کامپیوتره، حافظه داره، مراکز حسی داره، دریافت‌های خارج رو میگیره روی حافظه ضبط میکنه. وقتی مغز از کار بیفته در نتیجه تمام مراکز حسی که اکستانسیون و تداوم مغز هم از کار بیفته، پس طبیعتا نمیتونه اطلاعات بگیره. اگر اطلاعات بگیره حافظه مغز از کار افتاده، نمیتونه روش ضبط کنه. اما ما میبینیم که اون لحظه یه اتفاقاتی رو مغز ضبط کرده، مغز ضبط نکرده، یه حافظه‌ای ضبطش کرده و بعد که مغز فعال شده منتقلش کرده به حافظه مغز برای همون لحظه خلأ. یه موردی رو که فاندومل در کتابش بیان کرده، میگه یه شخصی بوده که داشته براش یه حادثه پیش میاد و از دنیا میره و در اون حالتی که از دنیا رفته بوده، در اون حالت بعد از مرگ مشاهده میکنیم 2 نفر اومدن و پیششن و بعد بهش میگن تو برگرد و اینجا نمون و این تشخیص بوده که یکی از اونها مادرش بوده و یکی از اونها هم یه آقایی بوده همراه مادرش که این نمیشناخته و اینها خیلی باهاش مهربون بودن و دلداری و تسکینش بودن و میگن تو اینجا الان کاری نداری، برگرد تو دنیا و به کارهای خودت برس تا به موقع. این بعداً تصادفاً از اون حالت اغما عمیقی که توش افتاده بوده و اون موقع قلبش از کار افتاده بوده و از نظر پزشکان مرده بوده، این برمیگرده، به خودش میاد، زنده میشه و این خاطره تو ذهنش میمونه. یعنی یادش میفته که مادرش با یه آقای دیگه‌ای رو دیده که اینا گفتن تو برگرد. چندین سال از این ماجرا میگذره، این خاطرم ته ذهن این آدم بوده تا اینکه مادر خودش به احتضار میفته و میره که از دنیا بره. این در کنار مادرش بوده در اون لحظه، بالای تخت. مادرش میگه اون کیف من بده، این کیفشو میده اینا. اون مادره دست میکنه از توی اون کیف یه عکس در میاره میده به این نگاه میکنه میبینه عکس جوونی های مادرشه و همون صورتی که در اون تجربه بعد از مرگ خودش ملاحظه کرده بوده که در کنار یه آقای دیگه ای وایساده که این آقا هم همونی بوده که این مشاهدش کرده بوده. به مادرش میگه که این چیه، این عکس رو من چیکار کنم؟ مادرش میگه که این شخصی که توی این عکسه این پدر واقعی توه و این پدرت از دنیا رفت و بعد من ازدواج کردم و اون شخصی که با من ازدواج کرد تو رو به فرزندی قبول کرد و مثل فرزند خودش بزرگ کرد و ما هرگز به تو نگفتیم که این پدر واقعی تو نیست. حالا که من از دنیا دارم میرم دارم بهت میگم که این پدرت بوده و فلان جا مدفونه، برو سر قبرش گل بذار و نمیدونم فلان نیست. این مشاهده میکنه که اون حالتی که براش پیش اومده بوده
مشاهده یه عکس یا یه تصویر یا خیال بافی مغزش نبوده، بلکه یه واقعیتی پشتش پنهان بوده که تا اون روز از خودش مکتوم بوده. این نکته براش روشن میشه. یعنی در وقتی که مرده بوده یه تجربه ای رو داشته که این تجربه در حافظش مونده بوده در حالی که مغزش کار نمی کرده و در 15 سال بعد متوجه میشه که اون تجربه واقعیت داشته، تخیلات و توهمات نبوده. بحث اینجا عجیبه، اما بحث بر سر اینه که این شخصی که مرده بوده اون مشاهده عجیب و استثنایی و شگفت‌انگیز از یک واقعیت اسرارآمیز و پنهان نگاه داشته شده رو که بهش نشون دادن کجا ضبط کرده بوده که وقتی از اون حالت در اومده و دوباره زنده شده و دوباره قلبش تپش خودش رو از سر گرفته و خون رو به مغز پمپ کرده، این اون رو یادآوری کرده. این چجوری به حافظش سپرده شده؟ حافظه کار نمی‌کرده. این مثل همون مثال کامپیوتریه که برای شما زدم. یه امری رو ضبط کرده. حالا راجع به خود اون امر اگه بخوایم بررسی بکنیم، امری نیست که تو اون اتاق اتفاق افتاده باشه، بلکه به یه ابعاد دیگری مربوطه. یه رازی بهش کشف شده که تا اون موقع مکتوم بوده و در اون خلأ فعالیت مغز و حافظه مغز این راز بهش کشف شده. اما این بهش که میگیم به او این راز آشکار شده، این او کیه؟ مغز که کار نمیکنه. پس این وجدان، این کانشسنس، این کنسیانس که این اطلاعات رو گرفته، این کیه؟ ارتباطش با مغز چیه؟ چجوری دیده؟ این که چشمش بسته بوده و این به صورت خواب دیدن نیست، چون در حالت خواب دیدن چشمها بسته است، پلک های چشم بسته است، ولی مغز زنده است و فعاله. این مرده بوده، پس با خواب دیدن فرق داره این قضیه. اینجاست که محققین میگن این تجربه برای این شخص، این واقعه بالاتر از اینه که ما بگیم این همش کشکه، این همش دروغه، این بی خودیه. نمیتونیم بگیم، به لحاظ آماری نمیتونیم بگیم، چون این نوع تجربیات فقط برای یه نفر پیش نیامده. هزاران مورد، میلیون ها موردش وجود داره. پس باید ضرورتا نتیجه گیری بکنیم که اون نیرویی که به خودش میگه من و در خواب میدونه که خودشه، در بیداری هم میدونه که خودشه، در خواب میدونه که داره میبینه، نمیدونه که خوابه که داره خواب میبینه. در عالم رؤیا داره در عالم رؤیا مشاهداتی میکنه، صداهایی میشنوه، آدمایی رو میبینه، همینه، ولی نمیدونه که خوابه، اما میدونه که داره میبینه. همون جوری که در بیداری میدونه که داره میبینه، داره میشنوه، داره اطلاعات میگیره، داره تبادل اطلاعات میکنه و خودشه که داره این کارا رو میکنه، چه در خواب چه در بیداری. و حالا با جمع کردن این کلکسیون ها مشخص میشه که حتی بعد از مرگ این ارتباطی به بدن نداره، این ارتباطی به مغز نداره، این ارتباطی به حواس پنجگانه نداره. این نتیجه گیری رو میکنه. دانشمند میگه من نمیدونم ماهیت این جوهری که به خودش میگه من
و نسبت به خودش در خواب و بیداری و بعد از مرگ آگاهی داره چیه؟ ولی این یه جوهریه که بدون استفاده از چشم و مغز میبینه، بدون استفاده از گوش و پرده سماخ میشنوه، بدون استفاده از بینی و سیستم بویایی مربوط به مغز عطرها و بوها رو میگیره. سختی و لطافت اشیاء رو میتونه تجربه بکنه بدون اینکه از حس لامسه استفاده بکنه یا از حس ذائقه استفاده کنه برای اینکه طعم اطعمه رو بگیره. و همه اینها رو هم در خاطره خودش نگه میداره، در حافظه خودش نگه میداره، اما ما نمیدونیم که این حافظش کجاست، قوه بیناییش با چه سیستمی کار میکنه، چون دیگه سیستم اپتیک نیست. پس چیه؟ ما نمیدونیم. این یه جوهریه، از مغز استفاده میکنه، از بدن استفاده میکنه تا وقتی که مغز و بدن کار میکنن. وقتی مغز و بدن کار نمیکنن، این خودش سیستم خودش رو به راه میندازه و باهاش کار میکنه. این مانند این عزیزان که ما به این نتیجه برسیم، انفورماتیسین ها یه روزی به این نتیجه برسن که هر کامپیوتری یه شبحی هم داره که اون شبحش یه حافظه‌ای هم برای خودش داره، که اون شبحش یه دوربینی هم برای خودش داره، که اون شبحش یه میکروفونی هم برای خودش داره. هر کامپیوتر مادی و فیزیکی یه کامپیوتر شبحی و مجازی هم همراهش هست که خیلی واقعیت داره. اما ما نمیدونیم چیه این شبحه، چیه ما نمیدونیم. اما با توجه به مجموعه مطالبی که خدمتتون عرض کردم نمیشه وجودش رو انکار کرد. عزیزان، این بحث ما رو به اینجا رسوند و ما حالا میخوایم فصل جدیدی باز بکنیم. اون فصل جدید اینه که اینجا ما راجع به کامپیوتر صحبت نمی کنیم. اینجا ما راجع به مغز صحبت نمی کنیم. اینجا ما راجع به من و تو داریم صحبت می کنیم. یعنی من اینجوریم، اونی که در تو به خودش میگه من اینجوریه. یعنی هر فردی که به خودش میگه من و به خودش اشعار و آگاهی داره به عنوان من، یه جنبه جسدانی و جسمانی داره، قلبش، مغزش، ریه‌هاش، دستگاه‌های مختلف بدنش. اما یکی جوهر غیر جسمانی هم داره که اونه که به خودش میگه من. منی که به خودم آگاهی دارم و به خودم میگم من، ارتباطی به جسمم و با مغزم ندارم. جسم و مغز و کل دستگاه‌های بدن برای من یه وسیله است، مانند یک ماشینه، مانند یک وسیله نقلیه است، مانند یک عرابه است، مانند یک درشکه است، مانند یک کامپیوتره، مانند یک رباته. حال از این لحظه به بعد صحبتمون مربوط به این میشه که ما میخوایم این من رو بشناسیم، این خودی که به خودش آگاهی داره و با توجه به تمام این زحمت هایی که ریمون مودی ها و فان لومل ها و دیگران کشیدن مشخص میشه که موجود مستقلیه. این چیه؟ اینجا بحث مانند اینه که فیزیسین ها، آستروفیزیسین ها اومدن و گفتن آقا وجود سیاه چاله ها رو در فضا نمیشه انکار کرد. حالا باید ببینیم چیه.
الان بحث راجع به خود، سلف، کانشسنس، کنسیانس، وجدان، من، یک چنین بحثی عزیزان. حال ما میخوایم این رو مورد تحقیق و شناسایی قرارش بدیم، بشناسیمش. از کجا باید شروع کنیم؟ توجه بکنیم عزیزان. این جوهری که ما اسمش رو میگیم خودآگاه، اسم دیگرش نزد حکما و قدما نفس ناطقه است. نفس ناطقه. نفس ناطقه یک جوهریه که آگاهی داره نسبت به خودش. نطق یعنی دارای منطق بودن، آگاه بودن، قدرت تفکر داشتن، قدرت آنالیز داشتن، ظرفیت معرفت و شناخت داشتن. این معنی نطق. اونی که به خودش میگه من، این نفس ناطقه است. جسم من و شما از همین طبیعت مادی ساخته شده، از طبیعت در اومده. یعنی عناصر تشکیل دهنده طبیعت یه کمپوزیسیون، یه ترکیب به وجود آوردن که شده جسم من و شما. و دوباره این ترکیب دکمپوزه میشه و میره جزء طبیعت میشه. و طبیعی بودنش قابل سنجشه. یعنی مشخصه که ما در بدنمون چقدر یود وجود داره، چقدر آهن وجود داره، چقدر اکسیژن وجود داره، چقدر هیدروژن وجود داره. اینا مقدارش مشخصه. توجه کردید؟ اما نفس ناطقه جوهر غیر جسمانیه، از این طبیعت زاده نشده. به این دلیل بهش میگن جوهر روحانی. حال سوال میکنن یسألونک عن الروح، این روح چیه؟ قول روح بگو که روح من امر ربی. ما میگیم نفس ناطقه جوهر مجرد غیر جسمانیه، یعنی روحانیه، دکمپوزیسیون نداره. اون چیزی که ترکیب شده باشه تجزیه میشه. جسم چون از عناصر مادی ترکیب شده، اینا به ائتلاف رسیدن، این ترکیب رو تشکیل دادن، اما تجزیه میشن. اما جوهر مجرد غیر جسمانی دکمپوزه نمیشه. به همین دلیل وقتی که جسم از کار میفته، مثل یک کارخونه، نفس ناطقه از کار نمیفته. نفس ناطقه کار میکنه بدون که ارتباطی با کارکرد جسم داشته باشه. نفس ناطقه یعنی چی عزیزان؟ یعنی من و شما. من یعنی نفس ناطقه، تو یعنی نفس ناطقه، او یعنی نفس ناطقه، ما یعنی نفوس ناطقه. نفس ناطقه پس چی شد؟ جوهر مجرد غیر جسمانی که دکمپوزه نمیشه. وقتی دکمپوزه نشه یعنی پایداره. یعنی چی پایدار؟ به زبان انگلیسی میشه ایمورتال، به زبان فرانسه میشه ایمورتل. مورتل یعنی میرا، ایمورتل یعنی نامیرا. جسم چون دکمپوزه میشه میراست، اما نفس ناطقه نامیراست چون جسمانی نیست. پس روحانی نامیراست. پس ما مشاهده میکنیم که چرا وقتی که مغز ما از کار میفته و میمیریم باز به مشاهداتمون ادامه میدیم،
باز به تجربیاتمون ادامه میدیم، باز حافظمون داره کار میکنه و اون چیزایی رو که مشاهده میکنیم، میشنویم و میبینیم و تجربه میکنیم حفظ میکنیم. این کارها رو نفس ناطقه میکنه. نفس ناطقه یعنی من و شما بدون استفاده از چشم وقتی که مجرد میشه از بدن میبینه، چون قوه دیدنه. اما مغز تا وقتی که پلک های چشم بسته نشده میتونه ببینه. فرق دیدن مغز با دیدن نفس ناطقه در اینجاست. مغز مثل یه دونه دوربین کار میکنه بر اساس قانون اپتیک، مثل یه کامپیوتر. چون که گفتم شما اگه دستور بذارین جلو دوربین کامپیوترتون، دیگه این دوربینه فونکسیون فیلم برداری از عالم خارج رو از دست میده، دیگه نوری بهش نمیرسه. شما وقتی پلک چشمتون رو میبندین همون اتفاق میفته. اما نفس ناطقه چشمی نداره که بخواد پلکش رو ببنده، پلکی نداره که بخواد باز و بستش بکنه. نفس ناطقه قوه دیدنه. شما اگه بولکیز بذارین توی گوشتون، دیگه گوشتون نمیشنوه، در نتیجه مغزتون دیگه صدایی از بیرون رو نمیتونه بگیره و به حافظش بسپاره. اما نفس ناطقه یعنی من و شما گوش نداریم که بخوایم مسدودش کنیم. نفس ناطقه قوه شنیدنه. نفس ناطقه قوه لامسه است. نفس ناطقه قوه ذائقه است. نفس ناطقه قوه بویاییه، قوه چشاییه، قوه بیناییه، قوه شنواییه. احتیاج به وسیله نداره. در عالم ماده هر قوه‌ای نیاز به یه وسیله داره. اما در عالم مجرد از ماده دیگه قوه خودش عمل میکنه، نیاز به وسیله نداره. فرق در اینه. به این دلیله که آدمی که میمیره بازم میبینه، چون سراسر وجودش قوه بیناییه. بازم میشنوه چون سراسر وجودش قوه شنواییه. یعنی جوهر نفس ناطقه در آن واحد قوای متعدده است. قوه بینایی، شنوایی، چشایی، همه چی. و اون وقت این نفس ناطقه یک حافظه بسیار نیرومند ابدی هم داره. حال ارتباط نفس ناطقه با جسم چیه؟ جسم حادثه در زمان و در عالم ماده. یعنی مثلا آقای حسن که 32 سالشه، یعنی 33 سال پیش نبوده. 32 سال پیش حادث شده، یعنی کمپوزه شده جسمش، مغزش، قلبش، ششهاش، تمام بدنش. و 80 سال دیگه هم دکمپوزه میشه. 80 سال دیگه این اعضا و جواره از کار میفته. الان 30 سالشه، 110 سالش که شد جسمش متوقف میشه. اما اون جوهر نفس ناطقه از مواد طبیعت نبوده که 30 سال پیش کمپوزه شده. این مرتاله. وقتی جسم از کار افتاد و دکمپوزه شد، اون باقیه، میمونه، چون جسمانی نیست که دکمپوزه بشه. بحث ما مال ما بعد و طبیعه است، مربوط ما قبل و طبیعه فعلا نیست. بحث ما، بحث آقای فاندومل و غیره، بحث طبیعت و ما بعد و طبیعته، چیزی که بعد از مرگ اتفاق میفته. حال ما داریم میگیم این جوهر مجرد غیر جسمانی، یعنی روحانی،
که همراه با این جسم داره زندگی میکنه و به واسطه این جسم در این عالم سه‌بعدی داره زندگی میکنه، ارتباطش با این جسم چیه؟ این مطلبیه که در گفتار بعدی به عرض شما یاران عزیزم میرسونم. علی نگهدار.